به نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. جدایی برای همه آدما سخته، مرد و زن هم نداره. معمولا بعد از جدایی یه مدتی آدم ممکنه افسرده بشه، ممکنه ناراحتی داشته باشه و این چیزا طبیعیه، با گذر زمان حل میکنه. اما میخوام امروز 6 موردی رو بهتون بگم که کمک میکنه از این پروسه زودتر بگذرید. شماره 1، ما همیشه میایم بقیه رو اولویت قرار میدیم، خوشحالی بقیه رو اولویت قرار میدیم. الان ما باید سعی کنیم بعد جدایی اولویت‌های خودمون رو بشناسیم. رنگ مورد علاقه ما چیه؟ تفریح مورد علاقه ما چیه؟ کجا دوست داریم بریم؟ چه کاری دوست داریم بکنیم؟ ارسطو میگه شناخت خود سرآغاز خرده. ما اول باید خودمون رو بشناسیم. ما اول باید عاشق خودمون بشیم تا بتونیم عاشق بقیه بشیم. و یه چیز یادتون باشه، این ترس تنهایی نیست که باعث میشه ما نگران بشیم، بلکه این حس تنهاییه. این که ما تنها میشیم، اون ترس ما از تنها شدن نیست، این حس تنها شدنه. این که دیگه ما اون زوجی که قبلا بودیم نیستیم، اون رابطه‌ای که قبلا داشتیم و دیگه نداریم. و به خاطر همینه که باز هم دارم بهتون میگم اول سعی کنید بعد از جدایی برید سراغ علایق خودتون و چیزهایی که دوست دارید. شماره 2، یه جمله معروف هست که میگه وقتی کسی خود واقعیش رو به تو نشون میده باورش کن. بعد از جدایی دیگه جای این نیست که ما دنبال شخصی بریم، dنبال کسی بعد از جدایی نرید. یه زمانی رو بذارید برای رشد شخصیتی خودتون. اینکه بلافاصله بعد از جدایی چه دنبال نفر قبل باشیم چه دنبال نفر جدید، این چیز خوبی نیست. همونجوری که بهتون گفتم بعد از جدایی سعی کنید به رشد شخصیتی خودتون فکر کنید و اونو پرورش بدید. اینکه شما دنبال شخصی باشید این چیز خوبی نیست. رابطه یه چیز دو نفره است، هر دو شخص باید دنبال همدیگه باشن. پس این گزینه رو حتما یادتون باشه و دنبال کسی نرید بعد از جدایی. یه زمانی رو بذارید برای خودتون. شماره 3، یه سرگرمی جدید رو شروع کنید. ببینید همه ما ممکنه از دوران بچگی یا حتی دورانی که الان هستیم به هر حال یه علایقی داریم، یه سرگرمی هایی داریم، یه چیزایی رو دوست داریم. خب چه زمانی بهتر از الان که رابطتون تمام شده، تنها شدید و تمرکز دارید روی اون کار. میتونه یه علایقی باشه اصلا از بچگی شما نقاشی دوست داشتید، شما ورزش رو دوست داشتید، شروعش کنید. الان بهترین تایمه. اینکه بشینی خونه ناراحتی کنی بدترین کاریه که میتونی در حق خودت بکنی. الان یک فرصت جدیده که تو بتونی زندگی تو جور جدیدی شروع کنی و کارهایی رو که خودت دوست داری رو انجام بدی. یادتون باشه 5 سال 6 سال بعد شما میایید به این لحظاتی که گذشته فکر میکنید و آرزوتون میشه که به 5 سال قبل، یعنی همین الانتون برگردید. و وقتی شما الان توی جوانترین سنی هستید که در حال حاضر وجود داره. یعنی چی؟ یعنی شما هر سنی که الان دارید یعنی جوانترین حالت ممکن خودتون هستید. گذشته رو ول کنید و کاری که دوست دارید رو انجام بدید. برید سراغ تفریحاتتون. به هر حال مطمئنم که شما علایقی دارید، اونا رو انجام بدید و سعی کنید گسترشش بدید. حتی نمیخواید گسترش بدید حداقل انجامش بدید، ولی نشینید ناراحتی کنید. میدونم این حرفی که دارم میزنم شاید در جمله و در حرف باشه، اما میتونیم کم کم اونو به حوزه عمل برسونیم. عمل کنید به این کار. شماره 4، بخوایم نخوایم خوشحالی و خوشبختی رابطه مستقیم با پیشرفت انسان‌ها داره. یعنی شما توی کارتون، توی ورزش، توی هر چیزی وقتی پیشرفت میکنید خوشحال میشید. دلیل علمی هم داره، چون معمولاً آدم وقتی به هدف خودش میرسه، چه هدف کوچیک چه هدف بزرگ، توی مغزش هورمون دوپامین ترشح میشه. هورمون دوپامین هورمونیه که مغز به شما جایزه میده و خودتون به خودتون جایزه میدید و لذت میبرید از پیشرفتی که داشتید. خب الان هم بهترین تایمه. چیکار کنید؟ بیایید توی کارتون و توی هر چیزی که دوست دارید سعی کنید قدم‌های کوچیک و اما پیوسته بردارید و هر روز به خودتون جایزه بدید. به خودتون بگید که آفرین که امروز این کارو کردم، به خودم افتخار میکنم، یک قدم رو به جلو برداشتم. بیایید به سخنرانی‌های انگیزشی گوش بدید. خیلی مهمه اون ورودی‌های ذهن ما چی باشه. وقتی شما ورودی‌هاتون چیزای مثبت باشه، ناخودآگاه بعد از مدتی روی ذهنتون تأثیر میذاره و پروسه بعد از جدایی و اون ناراحتی بعد از جدایی رو کاهش میده. پس سعی کنید پیشرفت کنید و هر جا که میبینید یه چیز انگیزشی، یه چیز مثبت، اصلا موسیقی مثبت گوش بدید. همه اینا مطمئن باشید خیلی کمکتون میکنه. شماره 5، یاد بگیرید به خودتون حرف بزنید. اینو همیشه یادتون باشه. مهمترین جلسات زندگی شما جلساتی هست که خودتون به خودتون دارید. حرفایی هست که خودتون به خودتون میزنید.
این حرفا خیلی مهمه. وقتی تنها هستید به خودتون چی میگید؟ میدونم سخت، نمیشه آدم همیشه مثبت حرف بزنه به خودش، 100% شدنی نیست، اما ما میتونیم درصد مثبت ها رو بالا ببریم. در روز اگر ما 50% حرف مثبت میزدیم، حرف منفی به خودمون، بیایم اینو افزایش بدیم، بکنیمش 80% در روز. خیلی تاثیر داره. یه تحقیقی کرده بودن ببینن که آیا میتونن مرد و زنا 15 دقیقه توی انفرادی تحمل کنن خودشونو. شاید باورتون نشه فقط 20% تونستن این کار انجام بدن. چرا؟ چون سلول انفرادی جایی هست که تو تنهایی و این افکار توئه که تو رو آسیب میزنه، تو رو زجر میده. خود زندان نیست، این که تو مجبوری با افکار خودت کنار بیای. پس حرفایی که ما در طول روز به خودمون میزنیم، مخصوصا بعد از جدایی، خیلی مهمه. سعی کنید افکار مثبت داشته باشید و این رو بالا ببرید. این که بخوایم دائم بگیم اگر فکر منفی بیاد چیز بدیه، نه، به هر حال فکر منفی میاد و میره، مثل همونجوری که روز وجود داره شب هم وجود داره، اما ما سعی کنیم این حوزه افکار مثبتمون رو افزایش بدیم و این ریتش رو بالا ببریم. شماره 6، یکی از رازهای مهمی که الان تو دوره جدید خیلی داره بهش توجه میشه، ورزش کردنه. ورزش کردن معنیش این نیست که شما حتما باید پاشی بری باشگاه هر روز هفته ورزش کنی، نه. ورزش کردن میشه مثلا در هفته 3 روزشو 15 دقیقه پیاده روی کنی، 4 روزشو 20 دقیقه پیاده روی کنی، یا هر ورزشی که دوست داری، یا هر تحرکی که دوست داری. میخوای بری کوه، میخوای با دوستات بری بیرون قدم بزنی، اینا همش ورزشه. ورزش کمک میکنه که ذهن شما آزاد بشه. ورزش کمک میکنه که هورمون کورتیزول توی بدن شما کاهش پیدا بکنه، به شما اون آرامش رو میده و همین آرامش باعث میشه که افکار منفی کمتر سراغ شما بیان. برای چی بعضیا هستن که صبح قبل از اینکه برن سر کار میرن باشگاه ورزش میکنن یا حتی میرن پیاده روی، یا ما میبینیم که صبحای خیلی زود خیلی دارن ورزش میکنن؟ دلیلش به غیر از سلامتی، به غیر از تناسب اندام، اینه که ذهن شما رو باز میکنه، افکار مثبت رو به درون شما سوق میده. ما با همین کار، با همین 4 روز در هفته تمرین میتونیم اتفاقای خوبی برای خودمون رقم بزنیم، فکرمون رو باز کنیم. یه جمله معروف هست که میگه، یه ورزشکاری بود میگفت من ورزش نمیکنم که تناسب داشته باشم، من ورزش میکنم که میخوام ذهنم باز شه و پیشرفت کنم. یعنی ورزش میکرد که ذهنش رو آزاد کنه، اون افکار منفی رو دور بریزه و بتونه دید جدیدی به زندگی داشته باشه. در پایان شما با تمام این 6 کار مطمئنم قدم مثبتی میتونید برای خودتون بردارید و بدونید خونه نشستن و فکر کردن هیچ کاری رو دوا نمیکنه. میدونم سخته، اما سعی کنید عمل کنید، حتی به چیزهای کوچیک، به هر چیزی که دوست دارید. به این 6 موردی که گفتم خیلی توجه کنید. ویدیوهای قبلیمون هم حتما ببینید، مطمئن باشید نکات خیلی مثبتی رو براتون آماده کردیم. اگر ندیدید میتونید نگاه کنید، نظرتون هم برای این ویدیو برامون بنویسید. سابسکرایب هم یادتون نره. مواظب خودتون باشید. خداحافظ.